بچه تو این پارت من میخوام براتون توپ بسکتبال با اون تورش با اون جایگاهش رو براتون مدل سازی کنم. پس تا ادامه ویدیو با من همراه باشید. خب من بعد یه دونه یو وی اسفیر وارد صحنه کنم، شیفت ای میزنم و روی یو وی اسفیر میزنم. از قسمت اد یو وی اسفیر اگه این سگمنتش 32 این رو روی 16 میذارید و کمش میکنید. اینو من اسکیلش میکنم بزرگ بشه، وارد فرانت ویو میشم، وارد وایر فریم میشم، ادیت مود رو میزنم. ببینید من این ورتکس پایینش رو نمیخوام، از اینجا اینو انتخاب میکنم، ایکس رو میزنم و فیسز رو میزنم که کامل حذف بشه. دوباره وارد سالیت میشم، از ادیت مود خارج میشم، از قسمت مودیفایرها بهش میرور میدم اینجا و از روی اینو از روی ایکس برمیدارم و زد رو میزنم که اون حالت آینه اتفاق بیفته. هفت رو میزنم نامپد 7 که وارد نمای تاپ بشم. اینجا دوباره وارد ادیت مود میشم. ببینید این ورتکس اینجا رو من نمیخوام، روش کلیک میکنم، ایکس رو میزنم و ورتکس رو میزنم که حذف بشه. حالا آلت رو من نگه میدارم که کل این قسمت نبایش انتخاب بشه، شیفت رو نگه میدارم، این قسمت با این قسمت دی سلکت بشه، این قسمت رو نمیخوام. بعد از قسمت اج روی بریج اج لوپ میزنم، اتفاقی که میفته اون قسمت ها رو برای ما پول میزنه. حالا کنترل آر رو من میزنم که دقیقاً یه همچین لوپی به ما بده، یه لوپ کات همچین شکلی به ما بده. بعد اگه دقت کرده باشید این قسمت به این قسمت هنوز متصل نیست، من روی این دوتا کلیک میکنم، ام رو از روی کیبورد میزنم و اد سنتر رو میزنم که به هم وصل بشه. برای این قسمت هم دقیقاً همون کارو میکنم، این دو تا رو انتخاب میکنم، ام رو میزنم و اد سنتر. ببینید چون ما میرور رو مودیفایر میرور رو انتخاب کردیم، همزمان برای پایینش هم اتفاق میفته. خب دوباره من وارد نمای تاپ میشم اینجا. اگه به فرم توپ بسکتبال دقت کرده باشید، ببینید من این قسمت با این قسمت و این دوتا رو انتخاب میکنم، یه همچین فرمی داره. این خود اسکیلش میکنم تا همینقدر کافیه. بعدش من از این نما این ازلا رو یا همون اج رو من انتخاب میکنم و آلت رو نگه میدارم و این دسته ها رو من انتخاب میکنم، شیفت رو نگه میدارم که بقیه دسته ها رو هم انتخاب کنم و همچنین این کلا 4 تا. حالا من باید این قسمت ها رو بول کنم. خب من روی این بول میزنم، اینو یه خورده میکشم تا همینقدر کافیه. بعدش من کنترل آر رو میزنم، اسکرول ماوس رو میبرم بالا که دوتا بشه و همین رو من سلکت میکنم روی این. برای تمامی این نواحی که کشیدم همین کار رو دقیقا انجام میدم. خب اینم از آخرش. حالا همینایی که ما انتخاب کردیم و حالا باید فیسش رو انتخاب کنم. ببینید برای اینکه کل فیس رو من انتخاب کنم، روی این من میزنم، دوباره شیفت نگه میدارم روی این. حالا به خاطر اینکه تا امتداد اون ور پیش بره، ببینید کنترل شیفت نامپد مثبت روی کیبورد میزنم و نگرش میدم که تا اون ورش بره. برای بقیه نواحی هم دقیقا همین کارو میکنم، شیفت نگه میدارم، یه سه تا من میزنم، بعدش کنترل شیفت نامپد مثبت که تا انتها بره و بقیه قسمت ها. و حالا مطمئن میشم که همش انتخاب شده. بعدش تنها کاری که باید بکنم اینه که اسکیلش کنم. من اس رو از روی کیبورد میزنم و یه خورده به سمت پایین اسکیلش میکنم تا همینقدر فکر میکنم کافی باشه یا یه ذره. خب بعدش من از حالت ادیت مود میتونم خارج بشم و از قسمت مودیفایرها بهش ساب دیویژن سورفیس میدم، یه مقدار دو تا رو بهش میدم. حالا میام پایین، اگه دقت کرده باشید این قسمت ها یه سری ناهمواری ها به وجود اومده که کار ما رو خراب میکنه. خب از همین قسمت میرور شما ایمیج رو یه خورده میبرید بالا، افزایشش بدید تا نزدیکی هر جایی که اون قسمت برای ما اصلاح بشه. مثلا برای من تا همین نواحی 50 خورده اوکی میشه. بعد دوباره وارد ادیت مود میشم، من پی رو از روی کیبورد میزنم و سپریت سلکشن رو میزنم اینجا، چون میخوام بهش متریال جدا بدم که این قسمتش برای من مشکی میشه، بقیه قسمتش هم همون نارنجی میشه. خب از وارد ادیت مود خارج میشم. ببینید این قسمت من میتونم بنویسم اورنج و اینجا رو هم میتونم بنویسم که بلک که قاطی نشه. بعد اینجا بهش متریال بلک رو میتونم بهش بدم اینجا. بذارید من وارد متریال پریویو بشم و برای این هم همون رنگ خود توپ بسکتبال. خب بذارید من وارد رندر بشم. میبینید دیگه اینجا یه شید اسموش هم باید بهش بدم که این نواحی واسه ما قشنگ صاف بشه. خب حالا یه جزئیات هم میخواد دیگه، من وارد شیدینگ میشم اینجا، یه جزئیات هم باید بهش بدم، اینو خودم میکشم بالا
خب من شیفت A رو میزنم و بامپ رو سرچ میکنم. من اینجا نورمال رو به نورمال وصل میکنم و دوباره شیفت A و نویز تکسچر رو وارد میکنم، کالر رو به هیت وصل میکنم. خب ببینید اینجا رو دقت کنید، یه خورده زوم کنم و شما هم ببینید. خب مقدار اینو میتونم بذارم روی 50,000 تا یا 60,000 تا، این روی 15,000 تا و این هم روی -0.4 و مقدار استرنج بامپ هم میتونم بیارم پایین تا 250 تا کافیه، 0.250 تا که همچین جزئیات توپی به ما بده. بچه‌ها من نحوه ساخت توپ فوتبال رو هم آموزشش رو گذاشتم، لینکش رو میذارم این بالا، حتما ساخت توپ فوتبال هم ببینید ویدیوشو. خب حالا اینو درستش کردیم، من اینو موقتا هایدش میکنم. خب شیفت A رو میزنم، ببینید از قسمت مش من یه دونه سیلندر میارم اینجا، اینو خود بزرگش میکنم. بذارید من وارد سالیت بشم که وارد ادیت مود میشم روی فیس. آره این قسمت و این قسمت رو انتخاب میکنم و فیس میزنم. این دوتا رو من نمیخوام، وارد فرانت ویو میشم. اینجا A رو میزنم کلش انتخاب بشه، بعد کنترل R رو میزنم، همین رو من یه دونه لوپ کات میدم و سلکت میکنم اینجا و از این قسمت هم مقدار 10 رو وارد میکنم. 19 نه 10. خب ببینید ما الان روی ازلا هستیم که ما باید روی صفحات یا همون فیس بشیم. خب پس من روی این فیسه میزنم، بعد A رو میزنم کلش انتخاب بشه، کلیک راست میکنم و از اینجا پوک فیس رو من میزنم. بعد از این کار من باید 4 تا از این ازلاها رو انتخاب کنم. ببینید من اینجوری میکشم، 4 تاشو من انتخاب میکنم. بعد از روی کیبورد شیفت جی رو من میزنم و همین لنت رو من میزنم. خب بعد کنترل آی رو از روی کیبورد من میزنم که معکوس بشه و بعدش کنترل ایکس رو میزنم که اون قسمت ها حذف بشه. دو بار آی رو از روی کیبورد میزنم، البته قبلش ای رو میزنم که کلش انتخاب بشه، بعد دو بار آی رو از روی کیبورد من میزنم و یه خورده میکشمش. ببینید تا جایی که تا همینجا انقدر کافیه. تا اینجا که رسید کلیک میکنید، بعد ایکس رو میزنید و فیسز رو میزنید که حذف بشه. این میشه اون قسمت تور ما. حالا یه خورده شاید هم زخامتش زیاد بشه ولی خب همین فعلا کفایت میکنه. خب من میرم قسمت بالاش، من آلت رو نگه میدارم که کل این قسمت انتخاب بشه. ای رو میزنم که اکسترود بشه به سمت محور زد. یه خورده میرم بالا. خب بعدش چیکار میکنم؟ ببینید بعدش الان ما حالت ادیت مود هم هستیم دیگه. من وارد وایر فریم میشم. این قسمت تور رو میخوام بهش یه خورده مدلش رو اوکی تر کنم. خب تیک این قسمت هم من فعال میکنم و اس رو از روی کیبورد میزنم و اینو یه خورده میکشمش. همین قدر فکر میکنم کافی باشه. خب من وارد دوباره سالیت میشم. این میشه تا اینجا تور ما، ولی خب باید یه ضخامتی هم بهش بدیم. پس من روی آبجکت کلیک میکنم. ببینید از قسمت مودیفایر ها بهش دو تا مودیفایر، یکیش ببله و بعدی هم سالیدیفای. این دوتا رو بهش میدم. ببینید اگه ضخامتش فکر میکنید کمه میتونید زیادش کنید. مثلا از همین قسمت سالیدیفای میتونید ضخامتش، البته خب اینقدر دیگه واقعا نیست که، همون حالت دیفالتی که خود سالیدیفای رو اعمال میکنید فکر میکنم خوب باشه. خب این قسمت هم یه رینگ هم میخواد. خب من شیفت ای رو میزنم، از قسمت کرو یه دونه سیرکل میارم و میارمش بالا، بزرگش میکنم. بذارید من وارد نمای اینجا تاپ بشم که ببینم. خب اینو دقیقا من میندازم اینجا. خب بعدش از قسمت دیتا تنظیمات مربوط به همین سیرکل قسمت جیومتری میام پایین. ببینید اینجا نمیشه راوند. خب من اینجا میتونم این دپتش رو میبینید، این دپتش رو میتونم زیاد کنم تا همین قد و اینو بیارم بالا. این میشه قسمت رینگش. بذارید من اینجا یه بازی دقیق نگاه کنم. آره این قسمتش اوکیه. آره این میشه قسمت رینگ بالاش. باز اگه خواستید فرم تور رو بهتر کنید، من اینجا وارد فرانت ویو میشم، اینجا وارد وایر فریم میشم و دوباره یه قسمتی رو انتخاب کنم تو قسمت البته ادیت مود. اینم که فعاله و باز میتونم ادیتش کنم. ببینید با اسکرول ماوس میتونید بزرگ کوچیکش کنید و این قسمت رو ادیت کنید. خب برای قسمت پایینش هم دقیقاً همینطور تا اینجا. خب فکر کنم الان فرم بهتری داره. خب میمونه من یه دونه کیوب بیارم، بعد بالاخره این توره به یه جا وصل بشه دیگه. یه کیوب من میارم اینجا. بذارید من وارد نمای تاپ بشم و اینو بیارمش تا این قسمت، از اینجا و البته این قسمتش باید
خود بیشتر باشه. اینو من تا اینجا میارم. خب قسمتش هم که بعد وارد فرانت ویو بشم و اینم تا اینجا که وصل بشه دقیقا به اینجا. خب یک کیوب دیگه من شیفت ایو بزنم، یک کیوب دیگه هم بیارم و خب اینم تا اینجای کار، اینم میخوره به جلو. من وارد ادیت مود میشم اینجا و کنترل آر رو من میزنم و بعد بهش یه لوپ کات بدم. یه لوپ کات اینجا، یه لوپ کات بالا و یه لوپ کات هم به این سمت. خب کلش من انتخاب میکنم اینجا و پی رو از روی کیبورد میزنم و سلکشن رو میزنم. خب یه میمونه قسمت داخلش. من از اینجا وارد ادیت مود میشم و اینجا من نایف رو انتخاب میکنم. خب و از همینجا میکشم تا همین امتداد و تا اینجا و در آخر اینجا. اوکی رو من میزنم، روی این کلیک میکنم و بهش به اینسرت میدم. خواستم بگم ببل، یه اینسرت هم به این میدم و این قسمت رو هم باز من انتخاب میکنم. خب دقیقا این قسمت رو که انتخاب کردم پی رو از روی کیبورد میزنم و دوباره سلکشن. خب حالا ببینید این قسمت و این قسمت رو باید بهش متریال بدم. من اول به اینجا یه نیو متریال میزنم. اینجا معمولا این قسمتش فکر میکنم سفید باشه و برای این قسمت هم یه نیو متریال میزنم و روی همین سفید باشه. من وارد متریال پیروی هم بشم اینجا، روی خود این هم میزنم و حالا رنگش رو میذارم روی مشکی فعلا. بعد روی این هم میزنم و میتونم رنگش رو روی قرمز بذارم و خود تور هم که معمولا سفید دیگه. این قسمت هم میتونم مشکیش کنم. میتونم به این یه ببلم بهش بدم که فرم بهتری رو به خودش بگیره. کل این رو من میتونم انتخاب کنم. کنترل A رو میزنم و آل ترانسفورم رو میزنم. بعدش کنترل J رو میزنم که کلش به هم دیگه جوین بشه. بعد از اون هم میتونم بهش ببل بدم. مقدار 3 تا رو بهش میدم اینجا و مقدار 15 تا. خب اینم از مدل سازی توپ بسکتبال با تورش. اگه میخواد که این انیمیشن پرتاب توپ داخل تور رو هم براتون بذارم، حتما تو قسمت کامنت واسم بنویسید. لایک فراموش نشه. اگر کانال خوشتون اومد سابسکرایب کنید و تا یه ویدیو دیگه میبینم.